سلام بچه، امیدوارم حالتون خوب باشه. تو این ویدیو میخوایم با هم دیگه نحوه نوشتن بادی پرگراف برای رایتینگ تسک 1 رو یاد بگیریم. خب قبلا اینترو و اوورویو رو با هم کار کرده بودیم و الان میریم سراغ بادی 1 و بادی 2. بادی 3 هم داریم ولی خب آپشناله. خب یه قانون کلی برای نوشتن در واقع بادی پرگراف وجود داره توی تسک 1 و اون اینه که شما اول importance رو بگین و بعد اونو پروف کنین یا ثابت کنین. این به شما یه strong body paragraph میده، یعنی یه body paragraph قوی میده. حالا importance یعنی چی؟ یعنی بگین why are these features important? What do they show? چرا این چیزی که انتخاب کردین مهمه و چه چیزی رو نشون میده؟ و بعد بیاین ساپورتش کنین. support your description با چی؟ with figures، با عدد و ارقام، درصد، حالا عدد یا هر چیزی که هست. A common mistake is to report the key features without explaining their importance. یعنی فقط بیاین عدد و ارقامش رو بگین. حالا جلوتر مثال میزنم. ببینید این جمله رو ببینید. Over 5 million people worked in manufacturing in 1910. خب فقط اومده عدد رو گفته دیگه. Over 5 million people و سال رو در آخر گفته بدون اینکه importanceش رو بگه. ولی پایینی رو ببینید. Manufacturing was the dominant industry at the beginning of the period, employing over 5 million people. یعنی اول اهمیتش رو گفته was the dominant industry at the beginning of the period و بعد حالا اومده گفته مقدارش رو over 5 million people. یا این یکی Services employed around 4 million people in 1910, but this number continued to grow until it reached over 20 million in 2010. یعنی فقط عدد و دو تا عدد و 2 تا سال گفته بدون اینکه اهمیتش رو بگه، چرا مهمه، چه ویژگی داره. Services was the only sector that demonstrated a strong upward trend throughout the period as a result of its rapid growth. It overtook manufacturing to become the largest employer by 1930 with just over 10 million workers and exceeded 20 million by 2010. یعنی قشنگ اومده الان importanceشو گفته، دلیل اهمیت این موضوعی که من الان میخوام بگم، دلیل اهمیت این سرویسز رو گفته و بعد با عدد و ارقامش یا وسالش پروفش کرده، ثابتش کرده. خب این که همون مثال قبل. مثلا چیزایی که میتونیم باهاش اهمیت یا importance رو بگین the largest, biggest, fastest, larger than, faster than, the only, twice as high as, 3 times the size of و حالا چیزای دیگه. خب پس شما در واقع توی پای چارت، توی لاین گراف و بار چارت میتونین از این شیوه استفاده کنین، ولی دایاگرام و مپ توصیفیه. شما فقط توی دایاگرام باید استپ ها رو بگین و توی مپ باید چینج ها، مین چینج ها رو بگید که حال جلوتر میگیم. خب من از شما الان میخوام این صورت سوال رو بخونید، ویدیو رو پاس کنید و خودتون یک در واقع بادی برای این بنویسید. خب ببینیم حالا قانونمون چی بود؟ Importance plus proof. ببینید خب بذارید حالا قبل از اینکه بخوایم بخونیم میتونیم از در واقع شکل ببینیم که توی هر 4 تا از این کشورها ژانر در واقع محبوب یا پرفروش چی بوده؟ تریلر بوده. تریلر از همشون بالاتر. حالا مقدارش چی؟ مقدارش مثلا تو کانادا از همه بیشتر بوده، مثلا میشه گفت 27% بوده و توی یوکی کمترین بوده دیگه، مثلا 21% بوده. توی مثلا برزیل 25% بوده، توی ایندیا مثلا 22% بوده. میتونید درصد رو هم بهش اضافه کنید. حالا اینجا گفته In all 4 countries, the most popular genre of book in terms of sales was thrillers, which made up
از همون فعل consisted between 22% to 27% of all the books sold in 2020. پس اول importanceشو گفته و بعد با اعداد و سال و اینا پروف کرده. خب این بوده برای این جواب این سوال دیگه. What was the most popular genre؟ حالا این یکی. What was the second most popular genre؟ دوباره ویدیو رو پاس کنید و راجع به دومین ژانر محبوب صحبت کنید. خب ببینیم. The second most read genre was divided between crime in Brazil 24%. خب crime در برزیل دومین ژانر محبوب بوده. And the UK 20% و در UK هم دوباره crime بوده. And romance in Canada romance بوده در کانادا دیگه crime نبوده و در کانادا و ایندیا یعنی در جفت این کشورها رومنس بوده و در UK و برزیل crime بوده. The second most popular. خب حالا actually in both Canada and India crime was the least popular of four genre. ولی حالا این crime یعنی این زرد رنگه توی در واقع کانادا و ایندیا کمترین محبوبیت رو داشته در صورتی که توی UK و برزیل second most popular بوده ولی توی ایندیا و کانادا کمترین در واقع محبوبیت رو داشته. خب دوباره از actually میکنم. Actually in both Canada and India crime was the least popular of four genres around 10% of books. جفتشو گفته تقریبا 10%. Whereas romance novels were least liked in Brazil and UK. حالا کمترینا تو برزیل و UK چیا بوده؟ رومنس بوده این آبیا بوده. کمترینا تو برزیل و UK. Around تقریبا 80% and 60% respectively. تقریبا 18% برای برزیل و 16% برای UK. خب Describe the remaining trends. ترند هایی که میمونه چیه؟ این دیگه ساینس فیکشن مون چون راجع به بقیهش صحبت کردیم. دوباره ویدیو رو پاس کنید راجع به ساینس فیکشن هم بنویسیم و بعد ادامه ویدیو. خب ببینیم. اول یه توضیح بدم. ساینس فیکشن ترندش تقریبا مشابه بوده تو هر 4 کشور. خب ولی یه خورده این مثلا حالا کمتره ولی خب تقریبا میشه گفت با هم دیگه مشابه بودن. People showed similar interest in science fiction in all the countries. 1 in 5 books 1/5 یا همون 20% books bought that year belong to this genre. 1/5 در واقع این کتابایی که اون سال فروخته شده مربوط بوده به در واقع این ساینس فیکشن. خب میبینیم که درصدش اینه دیگه تقریبا میشه گفت 1/5 و بعد اومده اینجا به شما یه راهنما گفته 18% تا 21% رو بگین 1 in 5 یا every fifth. 32% تا 37% رو بگین 1 in 3 خود 1 in 3 میشه 33% or 1/3. 22 تا 27% رو بگین 1/4 خود 1/4 میشه 1/4 25% یا 1 in 4. اینجا هم که 1 in 5 میشه 20%. پس این هم میتونید به عنوان راهنما داشته باشین که از حالا انقدر بخواین درصدا رو تکرار کنین رپتیتیو نشه. خب حالا راجع به مپس و پروسس چی کار کنیم؟ گفتم توی مپ شما باید مین چینج ها رو دیسکرایب کنید. چیا تغییر کرده، چیا جاشون عوض شده، ریلوکیت شده، چیا کلن حذف شده، چیا اضافه شده و چیا مثلا تغییر نکرده مثل رود و پارک و اینا. توی دیاگرام شما باید فکر می‌کنم تو ویدیو قبلی گفته باشم اول ببینید که میتونید به 2 یا 3 استیج تبدیلش کنید که واسه این سوال مثلا یه استیجمون میشد underground زیرزمینی، یه استیج میشد overground یعنی
در واقع فعالیت هایی که داره روی زمین اتفاق میفته و بعد هر استپ رو بیاین توضیح بدیم. مرحله اول اینجوری میشه، کولد واتر میاد 4.5 کیلومتر داخل زمین میره، بعد میره توی اینجکشن ول، بعد از در واقع هات راکس عبور میکنه میره توی پروداکشن ول و الی آخر. خب ویدیو ما اینجا تموم میشه. امیدوارم براتون مفید بوده باشه. تا ویدیوی بعدی، خدافظ.